سلام به همه دوستان. این ویدیو در مورد مدارک لازم برای ویزای دیدار خانواده نروژ هست. اول از همه ممنونیم که سایت پارت ویزا و آژانس ظفر سفر ایرانیان رو انتخاب کردیم. ما تو این مسیر کنارتونیم و خدماتی مثل پر کردن فرم، بیمه مسافرتی، پرداخت هزینه ویزا، تعیین وقت سفارت، رزرو بلیط هواپیما با مشاوره تخصصی مدارک ویزا رو براتون انجام میدیم. بریم سراغ چک لیست مدارک. فرم درخواست ویزای شینگن. اگه متقاضی زیر 18 ساله، فرم رضایتنامه امضا شده هم باید ضمیمه بشه، همراه با کپی پاسپورت والدین یا سرپرست قانونی. چک لیست هم باید تکمیل و امضا بشه. نامه پوششی باید از پورتال چاپ بشه و توسط متقاضی امضا بشه. این نامه شامل شماره رسید پرداخت آنلاین هم هست. پاسپورت اصلی باید حداقل 90 روز بعد از پایان تاریخ ویزا اعتبار داشته باشه. توسط دارنده پاسپورت امضا شده باشه. صادر شده در 10 سال گذشته باشه. حداقل 2 صفحه خالی داشته باشه. اگه پاسپورت قبلی دارین، اونم ارائه بشه. عکس جدید 3.5 و در 4.5 گرفته شده در 6 ماه گذشته. کپی ها: کپی صفحه اطلاعات شخصی پاسپورت، کپی از ویزاهای قبلی شینگن اگه موجوده، کپی از پاسپورت‌های 3 سال گذشته با صفحات مهر خورده، بیمه پزشکی بین‌المللی برای کل مدت ویزای درخواستی و در کل منطقه شینگن معتبر باشه. حداقل پوشش 30,000 یورو به علاوه هزینه بازداشت، رزرو پرواز و هتل، رزرو معتبر هتل با آدرس و اطلاعات تماس، رزرو پرواز یا برنامه سفر رفت و برگشت. تا قبل از دریافت ویزا بلیت نخریم. نام از کارفرما یا حامی، اطلاعات شغلی متقاضی، تاریخ شروع به کار، میزان حقوق، تاریخ برگشت به کار و هدف از سفر، ترجمه آگهی ثبت شرکت یا مدرک تامین اجتماعی. 3 فیش حقوقی آخر هم ترجمه شده باشن. اگه خود اشتغال هستین، برای شرکت، کپی ثبت شرکت، اساسنامه، مدارک درآمد سالانه، برای کسب و کار شخصی، گواهی ثبت، تامین اجتماعی، اظهارنامه مالیاتی. در صورت دانش آموز بودن، گواهی ثبت نام و کارت دانش آموزی. اگه توی تعطیلات سفر میکنین، مدرکی هم نشون بدین که برای سال آینده ثبت نام کردین. گواهی بانکی. اگه ضامن فرم UDI رو ارائه نده، متقاضی باید برای هر روز اقامت حداقل 500 کرون نروژ توی حسابش داشته باشه. مدارک مربوط به هدف سفر، فرم ضمانت UDI که توسط پلیس نروژ مهر را امضا شده، دعوتنامه با آدرس کامل میزبان و اطلاعات تماس، کپی پاسپورت یا کارت اقامت ضامن در صورت لزومه. رسید پرداخت هزینه ویزا باید پرینت شده و ضمیمه درخواست باشه. گواهی تولد به همراه ترجمه رسمی و کپی از اصل مدرک. ممنون که با ما همراه بودید. امیدواریم این اطلاعات به شما کمک کرده باشه تا بتونید ویزای دیدار خانواده نروژ رو به راحتی دریافت کنید. برای هر سوالی در این زمینه، تیم پارت ویزا و آژانس ظفر سفر ایرانیان در خدمت شماست. موفق باشید.